جلسه پنجم از بحث ویروس کرونا. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. دوستان عزیز محترم، الله متعال همه ما را از آفات آسمانی و زمینی حفاظت بکنه. این مرضی کرونا هم متاسفانه در ایران ما آمد و رسید، حتی کار به اینجا رسیده که مرزهای کشور ما به نسبت تجارت و رفت آمد به کشورهای دیگر متاسفانه بسته شده و برای پیشگیری و جلوگیری و درمان ویروس کرونا یا مریضی کرونا راهکارهای مختلفی را از فضای مجازی دارن به مردم ارائه میدن. در تحقیق مختصری که بنده به نسبت این نوشتجات و صوتی ها و فیلم هایی که در این مورد به مردم داره تعلیم داده میشه دقت کردم، متوجه شدم که 98% مطالبی که بلکه شاید 99% باشه، 98% مطالبی که به عنوان پیشگیری و جلوگیری و عدم مبتلا شدن به ویروس کرونا و مریضی کرونا داره به مردم تعلیم میشه، اینا از تعالیم گوهربار دین اسلام و محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم است. یعنی اهمیت سنت را به ما میرسانه. یعنی واقعا اگر ما تابع دین خودمون باشیم، همون دینی که ما قبول کردیم و قبول داریم و ما افتخار ما بر لا اله الا الله محمد رسول الله هست، واقعا اگر فرمایشات رسول الله صلی الله علیه و سلم در زندگی خود پیاده بکنیم، به برکت این دنیا و آخرت ما آباد خواهد شد. چرا که فایده دین و دینداری نقد در این دنیا هست و نسیتاً در اون دنیا هست. الله متعال در کلام پاک خود و رسول الله صلی الله علیه و سلم در احادیث گوهربار خود نسبت به این موضوع مطالب مختلفی را بیان نمودن که بله، فایده دین و دینداری و زندگی کردن مطابق تعلیمات اسلام نقد در این دنیا برای ما خوشبختی را میاره و نسبتاً در آخرت نیز برای ما 100% خواهد آورد. اما از موضوع من خارج نشم. بنا به تحقیق مختصری که کردم واقعا تعجب کردم. اکثر پیشگیری ها و روش هایی که برای عدم ابتلا، برای جلوگیری از مبتلا شدن به کرونا دارن تعلیم میدن، من برای متوجه شدم که این از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت است. از جمله شستن دست ها. چقدر در اسلام نسبت به طهارت و پاکی اهمیت داده شد. به نسبت شستن دست ها در اول صبح نبی خدا فرمودن که شما دستاتون را که از خواب بلند شدین 3 بار بشورین. چرا؟ فرمودن که بله، شب معلوم نیست دست شما کجا میره. حالا کسی هست بینیشو پاک میکنه، کسی هست موهاشو میخاره، بدنش میخاره، حالا هر جایی که ممکن است دست انسان بره و از این ابتلا به میکروب ها و این موارد دیگه اینجا دیگه احتمال زیاد هست. لذا نبی خدا علیه السلام طبق سنت خود اینا به ما تعلیم دادن. یا همین بحث وضوئی که ما الان داریم، وقت به وقت داره برای ما SMS میاد به نسبت پیشگیری از مریضی کرونا. مورد اول دست‌ها رو زیاد بشورین، دست‌ها رو بار بار بشورین، با صابون بشورین، با مایه‌های مثلا دستشویی بشورین. حالی که در همین وضوئی که در 5 وقت نماز ما میگیریم، کم از کم حالا همین خود مچ را ما کم از کم 15 دفعه میشوریم. حالا اینکه بخوایم آرنج هم بشوریم، خب باز داره دستا شسته میشه. بخوایم صورت بشوریم، باز با واسه دستا شسته میشه. پاها را داریم میشوریم، همینطور از بالا آب جاری هست بر بالای دست ها. چقدر به نسبت این موضوع در تعالیم اسلام طبق سنت نبی خدا علیه السلام برای ما تعالیم گوهرباری را گذاشتن که ما امروزه دیگه متاسفانه چون اهمیت سنت در زندگی ما نیست، در قلب های ما نیست، این الان سنت دیگه. حالا اما چون که بحث ویروس کرونا آمده، حالا دیگه به این چیزا خیلی پایبندی زیاد میشه. حالا اینکه ما به نسبت خیرخواهی خودمون به نسبت دنیا و آخرت به مثابه کور، شخص کوریم و اون شخص بینا رسول الله صلی الله علیه و سلم است. یا همین ماسکی که الان دارن میزنن، برای ماسک بزنین فلان بکنین. در تعالیم گوهربار اسلام، سنت نبی خدا علیه السلام در روایت های مختلف
آورده شده که بله شما در حمام یا در دستشویی حرف زده نشه، اونجا کسی حرف نزنه، کسی نفس میکشه از بینی نفس بکشه، چرا که اونجا خب محل نجاست هست و احتمال اینکه از این طریق برای ما مریضی سبب بشه برای این هست. این چقدر تعالیم بسیار عالی هستن. یا همین سنت قرار دادن مسواک، نبی خدا علیه السلام فرمودن که اگر من بر امت خودم مشقت و سختی نمی بود این را بر امت خودم واجب قرار بدم. ترک واجب حرام است. امروز همین سنت هست، سنت که ترک سنت هم گناه هست به صورت عادی. کم از کم باید به وسیله انگشتم دندون ها را باید تمیز کرد. چند وقت پیش با یه دکتر من صحبت کردم، اون برگشت به من گفت که حافظ صاحب من یک نکته به شما میگم، شما این در نظر داشته باشید که اگر خدای نکرده کسی سکته کرد دیدین که داره دیگه تموم میکنه، شما اگر انگشت خودتون بزنین به دهن اون و سعی کنین که یک حالت عروقی یا استفراغی بیاد، این شخص انشالله برخواهد گشت، یعنی اینکه نخواهد مرد. من گفتم سبحان الله، این در تعالیم نبی خدا علیه السلام در زدن مسواک این آمده. در روایت حضرت عایشه رضی الله عنها این مطلب آمده که بله یکی از سنت های مسواک زدن اینه که انسان همون زبان کوچیکی داخل اونور زبان بزرگ هست، زبان کوچیکی در حلقوم قرار داره، در گلو قرار داره، همونو باید با مسواک اینطور بالا پایین کرد، تمیز کرد و اینجا یک انسان عروقی میزنه، یک حالت استفراغی به انسان دست میده که این بسیار برای انسان فایده داره. این سنت نبی علیه السلامه. حالا کسی مسواک سنتی هم مصرف میکنه، استفاده میکنه، گناهی نداره، ولی فایده ای که در این هست از نظر فلوراید گفتن که این 7 برابر خمیر دندان های امروزی این مسواک های سنتی طبیعی فلوراید دارن و این قسمتش ببین چقدر نرمه، این چقدر نرم هست. اینو دیگه در هر 3 روز خوبه که ما ببریم دوباره ریش جدید براش در بیاریم و اینو گرفتنش هم اینطور از 3 تا انگشت جلو، 2 تا انگشت عقب. حالا کسی اینطور هم گرفت گناهی نداره، ترتیبش اینه. از بالا از دست راست شروع میکنیم، مسواک بالا پایین بالا پایین قشنگ مسواک میزنیم، بعد اینطوری قشنگ میمالیم تا زردی ها و مواردی که به دندان چسبیده اینا برداشته بشن، دندان سفید بشه. مورد دوم اینه میذاری بالای همین آرواره ها، بالای مثلا قسمت بالایی دندان ها، قشنگ اینو بالا پایین 3 دفعه میچرخونی. در هر دفعه هم لازمه که آب هم تازه بکنیم. در مورد سوم که میخوایم مسواک تموم بکنیم، همین قسمت بالای دندان ها، قسمت داخل دهان، قسمت بالا رو همینطوری یواش یواش تمیز میکنیم تا میرسیم به همون زبان کوچک، اون قشنگ تمیز میکنیم و بعد آخر سر هم به زبان میمالیم. این مسواک ما کامل شد. اینجا نبی خدا اسلام این را به عنوان دین، به عنوان سنت، به عنوان ثواب به ما یاد دادن. اگر ما چنین مواردی در زندگی خود رعایت بکنیم، دنیا و آخرت ما آباد خواهد شد. نیازی به این گونه مواردی که مثلا طبق آموزه‌های غیر اسلامی به عنوان بهداشت به ما یاد میدن، ما نیازی به اونا نداریم. اونا بعد 1400 سال آمدن اینا را تازه کشف کردن که برای چین مواردی برای انسان فایده داره. یا مثلا همین عدسه نزدن را در ملأ عام دارن آموزش میدن که برای نبی خدا همون موقع در زمانه خودش به امت خودش تعلیم داده که کسی میخواد عدسه بکنه 2 دستش بر صورتش بگیره، هم صدای اون را خفه بکنه و همین که نذاره ترشحات دهن او به اطراف پراکنده بشه و باعث اذیت دیگران بشه. چقدر تعالیم گوهرباری هستن سنت های نبی خدا علیه السلام. یا به نسبت همین دست شستن قبل از غذا، نبی خدا خود فرمودن برکت الطعام الوضوء قبله و الوضوء بعده. برکت طعام با برکت بودن همین را میگن که چیزی که کم هست ولی فایده زیاد داره. برکت طعام در اینه که شما در اول غذا دست‌ها رو بشورین، در آخر غذا هم دست‌ها رو بشورین. در اول که میشوریم دیگه قشنگ میشوریم و در تعالیم اسلامی هم آمده که زبان را هم حالا تمیز میکنی، آبی میکشی، بعد میره سر سفره که دست‌ها با حول چیزی پاک نمیکنی. یعنی قشنگ چیزی تمیزتر از آب برای ما نیست. قشنگ اونجا میشینیم و غذا میخوریم و در آخر سر هم همینطور.
این از تعالیم گوهربار سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است برای ما که برای آخرت دنیای ما نبی خدا اینا را فرمودن. حالا گفتن که بله ویتامین C لازم داریم. ویتامین C هم در همین غذا خوردن الله متعال ما خواهد داد. اگر طبق سنت نبی علیه السلام با دست‌ها بخوریم، کسی با قاشق خورد گناهی نداره، اما با دست‌ها بخوریم. اطباء اینا تحقیق کردن و گفتن که بله اگر کسی با دست غذا میخوره ما بین گوشت پوست انسان ویتامین C تولید میشه. کی گفته؟ همین دکترها گفتن. نبی خدا اون موقع به عنوان سنت به ما یاد داده که امروز ما لازمه که این چیزها را واقعا در زندگی خودمون داشته باشیم. یا مثلا همین لیسیدن دست ها، حالا خود انگشت دهن داخل نمی کنیم، از کنار همین انگشت ها می لیسیم اینا را. این در سنت نبی خدا السلام آمده. یا لیسیدن خود ظرف در سنت نبی السلام آمده. اینها اموری هستن که به عنوان دین و ثواب و مستحب ما یاد داده شده که برای دنیا و آخرت ما این چیزها خوشبختی را خواهند آورد. یا مثلا داشتن روحیه قوی، امیدوار بودن که بله من مریض نمیشم، کرونا منو نمیگیره. این همون توکل بر ذات الله جل جلاله در دینه که چنین روحیه‌ای را باید هر مسلمان در زندگی خود داشته باشه. یا اینکه خوردن عسل را سفارش کردن که در قرآن الله تعالی فرمودن فیه شفاء للناس. در سنت نبی اسلام آمده که هر کسی که در ماه 3 دفعه عسل بخوره خیلی از مریضی از دور خواهد شد. یا خوردن سیاه دانه در سنت نبی اسلام آمده. یا خوردن خرما را دارن الان تجویز میکنن. نبی خدا فرموده که در هر خانه ای که خرما نباشه اون خانه فقیر هست. دیگه نبی خدا علیه السلام این را یعنی از امت خودشون پسند کردن که در خانه هر مسلمانی در طول 12 ماه خرما باشه و استعمال بشه. خلاصتا یعنی میخوام بگم که اگر ما طبق آموزه های سنت نبی خدا علیه السلام در زندگی خود زندگی بکنیم، نقد در این دنیا برای ما، هم برای دنیای ما، هم برای امورات معنوی ما، فکری ما، روحی ما، در اینها الله متعال برکت گذاشته، خیر و خوبی گذاشته و بر خلاف سنت نبی اسلام زندگی کردن این مصیبت آور است. خیلی چیزا هست در زندگی ما مسلمانان ما فکر میکنیم که خوبه دیگه، ثوابه. حالا نکردنش چیه؟ بله اون اموری که در زندگی کردن اونها ثوابه و ترک کردنش گناهی نداره، این مستحباتن که خیلی از این مواردی که من اینجا ذکر کردم این جزء مستحباتن، خیلی جزء امور دینی ما نیستن. حالا کسی سیادانه نخورد گناهی نداره، سیادانه بخوره هم ثوابی هم نداره. منتها این فرمایش نبی اسلام برای امور دنیای ماست. کسی خرما نخورد گناهی برای اون نیست، خوردن خرما مستحب هم نیست، ولی این از فرمایشات نبی اسلام برای امورات دنیای ما هست و دین اون شخصی آباد خواهد شد که در امور دنیوی هم به مشکلاتی بر نخوره که من بعد به دینداری او ضربه بزنه. اما برخلاف سنت زندگی کردن و برخلاف سنت بودن این مصیبت آور است. شما فکر نکن چون من میگم سنت بحث فقط خوردن نیست، بحث فقط نوشیدن نیست، بحث فقط پوشیدن نیست، بحث فقط ریش نیست، بحث فقط امورات عادی زندگی ما نیست، بلکه در طول 24 ساعت زندگی ما باید مطابق سنت عمل بکنیم. قرآن را ما ایمان داریم که کلام الله متعال، قرآن را بر مبنای سنت بفهمیم، قرآن را بر مبنای سنت عمل بکنیم، دین را بر مبنای سنت عمل بکنیم که تنها راه نجات مطابق سنت عمل کردن است. الله متعال خود در سوره آل عمران آیه 31 را شما بریم بخوانید، الله متعال تأکید کردن و بلکه تنها راه همین سنت نبی اسلام را قرار دادن. قل ان کنتم تحبون الله، ای رسول خدا به این امت خود بگو ان کنتم تحبون الله، اگر شما الله را دوست دارین، اگر شما واقعا دنبال ثوابین، اگر شما واقعا دنبال رضایت الله جل جلاله هستین، اگر شما واقعا خدایی هستین، چیکار بکنیم؟ الله امتحان نفرمودن که فتبعوا القرآن، قرآن اتباع نکنین، نه خیر، الله امتحان چنین نفرموده فتبعوا، بلکه فرمودن فتبعونی، بلکه شما به امت خودت بگو فتبعونی، بس سنت من محمد مصطفی علیه السلام تابع باشن، پیروی من محمد مصطفی علیه السلام را بکنن. لذا تنها راه نجات در تمام امور زندگی بحث سنت نبی اسلامه. در اسلام به محبت کردن به دیگران توصیه شده، به پدر، به مادر، به برادر، به خواهر، به اقوام، به خیشان، به صله رحم کردن. اما ما در اسلام چیزی به نام، در سنت چیزی به نام جشن تولد نداریم. بله بچه‌تون جشن بگیرید،
ولی تعلیم بدیم. چیزی در اسلام به نام جشن تولد ما نداریم. روز مادر ما نداریم، روز پدر ما نداریم، روز خواهر نداریم، روز برادر ما نداریم. ما در طول سال طبق سنت نبی اسلام امور به صله رحم هستیم، طبق تعالیم قرآن و سنت. وقتی من میگم سنت فقط بحث امور عادی نیست، بلکه در کل زندگی، در تعالیم 24 ساعتی دین اسلام باید مطابق سنت عمل کرد. همین سوگواری هایی که ما این همه خرجات میدیم برخلاف سنت، ثوابی که برای ما نداره. الله امثال تهدید کردن فلیحذر الذین یخالفون عن امره، آیه 63 سوره نور پاره 18 رو بریم بخونیم. فلیحذر الذین یخالفون عن امره، آن کسانی که برخلاف سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم زندگی میکنن، مخالفت سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنن، اونا بترسن. چیکار میکنی الله؟ ان تصیبهم فتنه، که بر سرشون بلای نازل میشه. الله تعالی تهدید کردن. او یصیبهم عذاب الیم، عذاب دردناک الله تعالی فرمودن که بنا خواهد داد. لذا اینه که فقط بحث ریش گذاشتن نیست، در تمام امور باید مطابق سنت عمل کرد. در عروسی ها، در حجاب، شما برین حجاب بی فاطمه رضی الله عنها نگاه بکنین، حجاب حضرت عایشه رضی الله عنها رو نگاه بکنین، حجاب ازواج مطهرات رو نگاه بکنین که آیا زنهای اصحاب کرام رضی الله عنهم و ازواج مطهرات و دختران نبی خدا علیه السلام چهره باز در خیابان ها گشتن؟ آیا همچین چیزی متصور هست؟ ولی یک بار آیا چنین چیزی شده؟ هرگز نشده. سنت نبی اسلام در حجاب چی هست؟ طریقه عمل نبی خدا اسلام بر قرآن در مسئله حجاب چی بوده؟ در مسئله صدقات چی بوده؟ در مسئله خوشی ها چی بوده؟ در بحث خانه سازی چی بوده؟ در هر ترتیبی لازمه که ما مطابق سنت عمل بکنیم. مخالفت سنت بدبختی دنیا و آخرت برای ما خواهد آورد. و ما کان لمؤمن ولا مؤمنه، برای هیچ مرد مؤمن و زن مؤمن الله متعال فرمودن که هیچ حقی ندارن. اذا قضى الله و رسوله امرا، وقتی الله و رسول خدا چیزی رو گفتن که باید چنین بشه، ایکون لهم الخیره، که اونا اختیاری داشته باشن ما چنین میکنیم یا چنین نمیکنیم. الله متعال این اختیار از مرد و زن مؤمن گرفته. اما متاسفانه بنابر عدم علم و کوتاهی در این مورد ما خیلی از موارد هست که برای خودمون اختیار قائل شدیم، نه من نمی کنم. اصلا خانواده های مسلمان امروز ما مخالف که نه، دشمن سنتن. دشمن سنتن. پدری ریشی بگذاره، وای به حال دیگه چی شد، بیا خانه قوقایی درست میشه، فرزند ریشی بذاره، داماد ریشی بذاره، یا قوقایی درست میکنن. کدام یکی از خواهران ما چهرش رو بپوشانه، بخواد مطابق سنت زندگی بکنه؟ همین مسلمان دشمن سنت شده. و این بلاهای کرونا، 1001 بلاهای آینده و گذشته، این از دست اعمال ماست. لذا انشالله بریم کتابای مختلفی در مورد سنت نوشته شده، این کتابا رو بگیریم بخونیم، در هر چیزی سعی کنیم مطابق سنت عمل بکنیم. در خوردن و نوشیدن و پوشیدن و در زیبایی و در سوگواری ها و در خوشی ها و در ناراحتی ها و در کارها و در ازدواج و در تمام امور سعی کوشش ما بر این باشه که ما مطابق سنت عمل بکنیم که صلاح دنیا و آخرت اتباع سنت هست. الله تعالی به همه توفیق بده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.